اسم من هستش The Empress، یک درگ کوین ایرانی که تو لس آنجلس زندگی میکنم. من این ویدیو رو درست کردم که نشون بدم چجوری از این میشم این. اوکی، حالا که صورت داره میپزه، الان ابروامو میخوام درست کنم که ابرو خیلی مهمه چون که تمام صورتت فریم میکنه. این لغمت رو نمیدونم به فارسی بگم ولی ابرو خیلی مهمه. برای این کار من آیبراو جل مال نیکس استفاده میکنم. من رنگ برونت دوست دارم. و براش آیبراو این مال نیکس هم هست دوباره. این یکی دوست دارم. با همون فاندیشن مال مهران. وقت منم این پن دارم از لایم کرایم بوشی براو. اینه رنگش هم هست بیبی براون، مثل خیلی رنگ قهوه‌ای.
ابرو جان.